سلام رفقا، امیدوارم حال دلتون عالی باشه. به پلیلیست فتوشاپ خیلی خوش اومدین. من توی این پلیلیست هر چیزی از نرم افزار فتوشاپ بلد هستم و بهت یاد میدم تا بتونی خیلی حرفه‌ای ادیت کنی. امروز در ادامه مبحث قبلیمون که درباره براش یا ابزار قلممون بود، می‌خوایم موارد دیگه‌ای که از ابزار براش هست و با هم دیگه کار کنیم و ببینیم چه کاربردهای دیگه این ابزار خیلی فوق‌العاده برامون داره. پس اگه میخوای با فتوشاپ به صورت خیلی حرفه‌ای کار کنی، حتما تا انتهای این ویدیو همراه من باش. حسن هستم، به کانال آکادمی من خیلی خوش اومدین. لطفا اگه به فتوشاپ علاقه داری یا اولین بار هست داری این ویدیوی منو میبینی، حتما کانال منو سابسکرایب کن و اون زنگوله رو بزن تا از آموزش‌های بعدی که میذارم عقب نیفتی. اگه اون لایک هم برام بزنی خیلی بهم انرژی میدی تا ویدیوهای بعدی رو خیلی با کیفیت‌تر برات تولید کنم. همونجوری که گفتم می‌خوایم ادامه این مبحث براش یا قلممون رو با هم دیگه کار کنیم. ابزار براشمون خیلی ابزار گسترده‌ای هست و من سعی می‌کنم تو این دوره مقدماتی و این دوتا ویدیویی که هست ساعت خیلی قابل قبول این ابزار رو بهتون معرفی کنم تا بتونید توی کارهای طراحی و نقاشی ازش استفاده کنید. پس خیلی سریع بریم روی سیستم و مواردی که مونده رو با هم دیگه کار کنیم. خب من از نوار ابزارمون روی ابزار براشمون کلیک میکنم و از قسمت آپشن بارمون گفتیم اگه روی این ناحیه یا روی این فلش کلیک کنیم قسمت تنظیمات قلممون رو برامون نشون میده. و گفتیم توی قسمت انتهای این پنل یه سری پوشه هایی رو برای ما قرار داده که قلموها رو به صورت پیش‌فرض اینجا برامون نشون میده و روی هر پوشه‌ای که ما بزنیم زیر مجموعه‌ای از اون قلم‌ها رو برامون میاره. ما اینجا میتونیم خودمون یه سری قلموها رو هم اضافه کنیم که حتما توی این جلسه بهتون نحوه اضافه کردن قلمو رو توضیح میدم و میتونیم یه پوشه خیلی کاربردی به اسم لگسی براشز هم اینجا اضافه کنیم که برای فعال کردنش الان من کامل بهتون توضیح میدم چه کاری باید انجام بدیم. کنار این پنل تنظیماتمون یه حالت چرخ دنده‌ای داریم که قسمت تنظیمات این پنلمون هست و اگه من روش کلیک کنم گزینه‌های مختلفی اینجا به من نشون میده. همونطور که می‌بینی انتهای این لیستمون یه لگسی براشز داریم. اگه من روی اون کلیک کنم و روی این پیغاممون اوکی کنم توی قسمت فولدرها الان برامون یه پوشه‌ای به اسم لگسی براشز آوردش. اگه من روی این پوشه‌مون کلیک کنم می‌بینیم چند تا پوشم داخل این لگسی براشزمون هست و خیلی قلم‌های متنوعی و اینجا ما میتونیم ازش استفاده کنیم. مثلا من برم توی پوشه اسپشیال براشمون و اینجا میبینیم که براش های خیلی مختلفی رو برامون قرار داده. من مثلا روی یکیش کلیک میکنم و اینجا اگه قلممون رو بکشم میبینیم به این حالت داره برامون یه شکلی رسم میکنه. مثلا من مجدد میرم توی پوشمون، اینجا یه کلیکی که کنم این پوشمون رو میبنده روی اون فلش و میتونم اینجا یه پوشه دیگه ای رو مثلا انتخاب کنم. آخر این پوشمون که وت مدیا هست روش میزنم و میبینیم که اینجا یه سری قلمایی رو برای ما قرار داده. من مثلا روی این سومی مجدد کلیک میکنم و اگه اینجا با یه کلیک و درگ خطی بکشم میبینیم براشمون به این صورت هسته. پس این لگسی براشز که بهتون گفتم خیلی پوشه های مختلف و خیلی براش های متنوعی داره و خودتون حالا میتونید دونه دونه این پوشه ها رو امتحان کنین و از براش هایی که داره استفاده کنین. حالا یه مورد دیگه هم که اینجا من توی پرانتز بهتون بگم و توی کامنت ها ازم سوال شده بود، وقتی من اینجا مثلا چند تا خط میکشم و میخوام به عقب برگردم، همونجور که توی ویدیوها دیدیم من میگم کنترل آلت زد و اگه بزنیم دونه دونه این کارامون رو به عقب برمیگردونه. توی ویدیوی مربوط به پنل هیستوریمون من کامل اینو توضیح دادم و لینکش هم حتما براتون الان بالای صفحه میذارم و میتونین کامل اون ویدیو رو ببینین، ولی اینجا به صورت خیلی فشرده‌ای من بهش اشاره کنم. اگه بریم توی منوی ادیتمون و از اینجا بریم قسمت انتهایی منومون روی کیبورد شورتکاتز اگه من کلیک کنم اینجا یه پنلی برامون باز میکنه. حتما دقت کنین که این تیک گزینه اول خورده باشه و از اینجا هم روی گزینه دوم که ادیت هست من کلیک میکنم تا مواردی که مربوط به پنل هیستوریمون هست و اینجا بهمون نشون بده. همونطور که میبینیم من اینجا استپ بک باردمون رو گذاشتم روی آلت کنترل زد، یعنی هر بار که آلت کنترل زد رو بزنم یه حرکت به عقب برمیگرده و استپ فورواردمون که شیفت کنترل زد هست حرکاتمون رو به سمت
جلو میبره و کنترل زدم به حرکت اول یا حرکت آخر کلا کارمون رو میبره. اینجا اگه موردی هم دیدین که به این صورت نیست میتونین راحت روی این قسمت شورتکاتش کلیک کنین و از روی کیبورد روی Alt Ctrl Z مثلا بزنین تا این قسمت براتون تغییر کنه و اکسپت و اوکی کنین تا این تغییرات به این حالت براتون در بیاد، ولی به صورت پیش‌فرض روی این حالت هستش. من اینجا رو اوکی میکنم. این موردم گفتم به صورت خیلی خلاصه توضیح بدم و بریم ادامه استفاده از ابزار براشمون رو با هم دیگه کار کنیم. خب مثل بقیه مواردمون که یه حالت پنلی داشتیم برای مثلا ابزار تکستمون، دو تا پنل کاراکتر و پاراگراف داشتیم. اگه برم توی منوی ویندوزمون و اینجا روی براشزمون کلیک کنم، اینجا هم دو تا پنل برای ما برای ابزار براشز باز میکنه. یکی براشز هست و یکی هم براش سیتینگ هست که اینجا مواردی که مربوط به قلممون هست و به راحتی میتونیم کنترل کنیم. مثلا اگه من اینجا روی جنرال براشز برم و یکی از این قلممون رو انتخاب کنم و برم توی براش سیتینگ، اینجا میبینیم خیلی امکانات بیشتری برای تنظیمات قلم به من میده و میتونم حالا اینجا تغییرات مختلفی رو روی قلممون اعمال کنیم. اگه یادتون باشه ما اینجا وقتی روی تنظیمات براشمون میزدیم اینجا خیلی امکانات کمتری به ما میداد و از اینجا میتونیم امکانات خیلی بیشتری در اختیارمون باشه و تغییراتی که خواستیم رو روی نوک قلممون و حالتهای مختلفی رو اینجا روی قلممون اعمال کنیم. و اگه توی آپشن بارمون روی این مورد بغل تنظیمات هم کلیک میکردم، این پنل براش سیتینگ رو برای من باز میکرد. اینجا توی پنل براش سیتینگمون قسمت های مختلفی داریم. توی این قسمت براش های مختلف رو داره با ما نشون میده. این قسمت براش های آخری که من استفاده کردم و اگه برم پایین تر مدل های مختلف براش رو برای من میاره. من مثلا روی یکی از این براشا به صورت رندوم کلیک میکنم تا موردهایی که هست رو براتون توضیح بدم. مورد اولمون که سایز قلممون هست و کامل توضیح دادیم. الان قلممون میبینیم به این شکل هست. من اینجا یه خطی اگه بکشم حالت قلممون کامل مشخص میشه. و توی این قسمت بریسیل کوالیتیز کیفیت اون موهای قلممو میتونم تغییر بدم. برای کسایی که کار طراحی و نقاشی و اینا رو با آبرنگ و اینا انجام داده باشن میدونن که کیفیت موهای قلم ممکنه خیلی متفاوت باشه و حالتهای مختلفی داره که اینجا ما میتونیم یه سریاشو تنظیم کنیم. مورد اولمون شیپ هست که حالتهای مختلفی به کارمون میده و شکلهای مختلفی به قلممون میده و حالت ظاهر و نوع قلممونه. مثلا من اینجا رو روی مورد اول میذارم و میبینیم که شکل قلممون یکم متفاوت شد. از این قسمت هم میتونیم ببینیم و حالا روی هر موردی که کلیک کنیم اون پایینم شکل قلممون رو داره بهمون نشون میده. مورد بعدیمون بریسلز هست که میتونیم چگالی و تراکم اون قلممون رو مشخص کنیم. یعنی اون سریع قلممون چقدر مو داشته باشه و چقدر ضخامت داشته باشه. الان اگه اینو کمتر کنم اون پایین مشخص میشه تقریبا و اگه زیادش کنم میبینیم که چگالیش یه حالت کمتری پیدا میکنه و برای نقاشی کردن این بسیار عالی هستش. مثلا اگه من با حالت 100% اینجا یه خطی بکشم به این صورت در میاد و اگه کمتر کنم میبینیم خطمون به چه صورتی در میاد. روی هم حالت عادی که بود قرار میدم و مورد بعدیمون لنز هست که میشه همون میزان بلندی قلممون. حالا اینا یکم شاید توضیح دادنش به فارسی یکم سخت باشه و اونایی که کار طراحی رو انجام دادن کاملا اینا براشون محسوس هستش. و مورد بعدیمون هم تیکنس یا همون ضخامت قلممون هست که اگه من اینو زیاد کنم ضخامت قلممون یه حالت بیشتری پیدا میکنه و اگه کمش کنم کمتر میشه. این دوتا مورد بعدی هم حالتهای مختلفی به کارمون میده و این اسپیسینگ هم فاصله بین موهای قلممون رو تقریبا داره نشون میده که هرچی کمتر باشه حالت پیوستگی بیشتری داره و اگه من اینو زیادش کنم میبینیم فاصله بین اون موهای قلممون انگار داره بیشتر میشه و این پیوستگیمون از دست میره. حالا مثلا اگه اینو زیادش کنم و اینجا یه خطی بکشم میبینیم به صورت نقطه نقطه داره برای ما این کار رو انجام میده. حالا حالت پیوستگی های مختلفی میتونیم اینجا مشخص کنیم و کار طراحیمون رو به شکل‌های مختلفی رسم کنیم. خب تا اینجای ویدیومون چطور بود؟ اگه خوشت اومده ممنون میشم اون لایک رو برای من بزنی
همونجوری که بهتون گفتم این ابزار براش یا قلممون یه مبحث به نسبت گسترده‌ای هست و من دیگه به خاطر تایم این ویدیومون فرصت نمی‌کنم تک تک این موارد رو به صورت کاملی براتون توضیح بدم. خودتون پس حتما توی خونه تمرین کنین با تک تک این موارد، مثل این پنل براش ستینگی که دیدی، حتی نوک قلممون رو ما میتونیم به حالتهای مختلفی در بیاریم و شکل‌های مختلفی برای طراحی و نقاشیمون ایجاد کنیم و ازشون استفاده کنیم. هیچ نگرانی و ترسی هم نداشته باش، شما به راحتی میتونیم اینا رو به حالت پیش فرضش برگردونیم و ادامه کارمون رو به راحتی انجام بدیم. پس حتما توی خونه تمرین کن. خیلی سریع بریم روی سیستم و ادامه کار رو با هم دیگه یاد بگیریم. شما هر وقت توی این موارد تغییراتی اعمال کنین و از اینجا یه قلموی دیگه ای انتخاب کنین، این موارد به صورت اتوماتیک به حالت اولیه‌اش برمیگرده. پس همونطور که گفتم اصلا نگران نباشین و با این موارد راحت تمرینتون رو انجام بدین. و اگر هم خوشتون نیومد به راحتی میتونین روی قلموی دیگه ای کلیک کنین و مجدد که بیاین روی این قلممون میبینیم که همه این موارد به صورت اولیه‌اش برگشت. و اگه این موارد هم مثلا تغییر دادین، اینجا هم مثلا روی یه مورد دیگه ای گذاشتین و از این قلمتون خیلی خوشتون اومد و خواستین اونو ذخیره کنین، از این به علاوه پایین میتونین قلمتون رو ذخیره کنین. اینجا نوشته Create New Brush و اگه من روش بزنم اینجا میتونم یه اسمی بهش بدم و اینجا توی این پنل برامون اونو اضافهش میکنه. خب حالا بریم ببینیم چطوری میتونیم براش هایی که خودمون میخوایم و به برنامه فتوشاپ اضافه کنیم. برای این کار من میرم توی گوگل کروممون و اینجا راحت میتونید توی گوگل مثلا سرچ کنیم free brush for photoshop و اینجا خیلی سایت های مختلفی میاره و میتونین از این سایت ها استفاده کنین و براش های آماده ای که هست و به راحتی دانلود کنین و حالا نحوه اضافه کردنشون هم الان بهتون میگن. یکی از سایت های خیلی معروفمون همین brushlovers.com هست که اگه برین توی سایتش همچین صفحه‌ای براتون میاره و اینجا خیلی براش های مختلفی داره که میتونین ازش استفاده کنین. من اگه اینجا برم توی پوشه براشز، اینجا دسته‌بندی های خیلی مختلفی برام قرار داده و میتونم هر کدومشو که خواستم و مناسب پروژم بود و اینجا انتخاب کنم. مثلا من روی انیمالز میزنم تا این براش های مربوط به حیوانات رو برای من بیاره. اینجا روی هر کدوم از اینا بزنین اونو براتون نشون میده. مثلا من روی این پروانه‌مو میزنم و روی این فری دانلود میزنم تا اینو برای من دانلود کنه. همونطور که اینجا 28 تا براش مختلف از این پروانه برای من داره و اگه اون پوشه‌ای که دانلود کرده بودیم فایلمون رو من باز کنم و اگه برم داخل این پوشمون، توی این پوشمون میبینیم که یه فایلی به پسفند ABR داره و اینجا میتونیم این براش‌های پروانه‌مون رو به برنامه فتوشاپ اضافه کنیم. من میرم توی فتوشاپمون و از پنل براشمون میرم توی این چند تا خطی که اینجا هست و روی گزینه ایمپورت براشز کلیک میکنم. اینجا اون فایلی که به صورت ABR بود و به برنامه‌مون اضافه میکنیم و وقتی من این کار رو انجام دادم میبینیم اینجا یه پوشه‌ای به عنوان باترفلای برامون اضافه کرده. اگه من روی این پوشه‌مون بزنم قلم‌های مختلفی آورده، اینجا همون 28 تا قلمی که هست و اگه من روی یک کدومش مثلا کلیک کنم میبینیم که این طرح پروانه‌ای که بود و برامون قرار داده. حالا من میتونم سایزش رو یه مقداری کوچیک‌تر کنم و حالا هر جایی از صفحه‌ای که من بزنم این پروانه رو به صورت براشی برای من میاره. میتونم کلیک و درگم کنم که یه مسیری از این پروانه رو برای من قرار بده و به همین راحتی میتونین کلی براش از توی اینترنت دانلود کنین و حالا توی این قسمت فولدراتون اضافه کنین و برای پروژهتون ازش استفاده کنین. و حالا بریم ببینیم چطوری اصلا میتونیم یه براشی خودمون ایجاد کنیم. برای این کار من میرم توی داکیومنتی که از قبل آماده کرده بودم و مثلا میخوام این پرنده‌مون رو به صورت یه براشی در بیارم. با استفاده از ابزار آبجکت سلکشنمون میتونم این پرنده‌مون رو به راحتی سلکت کنم. قسمت آبجکت سلکشن هم اگه ندیدی من لینکش رو الان بالای صفحه برات قرار میدم و میتونی اونو ببینی. با کلید کنترل جی کپی از این لایه‌مون میگیرم و قسمت بک‌گراندمون رو اگه پاک کنم، الان یه فایل PNG داریم. ما حتما برای تولید این براشامون باید فایل PNG داشته باشیم، یعنی یه فایلی که بک‌گراند نداشته باشه. و حالا اگه برم توی منوی ادیتمون و روی گزینه Define Brush Preset بزنم، اینو به عنوان یه
براشی برای ما ذخیره میکنه. همونطور که میبینید الان این براش رو برای ما آورد و اگه من برم توی پنل براشمونم اینجا این براش رو برای ما قرار داده. میتونم برم توی اون داکیومنت قبلیمون یکم سایزش رو باز کوچیک کنم، حالا یکم میارمش بالاتر و اینجا اگه کلیک کنم میبینیم اون پرندمون رو به این صورت برای ما به قشنگی اینجا قرار میده. رنگش هم که میتونیم تغییر بدیم، مثلا من میارمش روی رنگ آبی و اگه اینجا کلیک کنم میبینیم پرندمون رو به صورت آبی رنگ اینجا قرار میده. پس الان هم دانلود کردن و هم ایمپورت کردن براش ها به فتوشاپ رو یاد گرفتیم و همین که چجوری بتونید خودتون یه براشی بسازین و ازش توی پروژه هاتون استفاده کنید. خب من این پنل براشزمون رو میبندم، کلید F12 رو از روی کیبوردمون میزنم تا این کارامون پاک شه و حالا اگه برم توی نوار ابزارمون و ابزار بعدیمون که میکسر براش هست و میخوام براتون توضیح بدم. کاری که این میکسر براش انجام میده برامون همون میکس کردن رنگامون هست یا مخلوط کردن رنگامون توی حالت واقعی هست و اینجا توی حالت مجازی ما میتونیم این کار رو انجام بدیم. من یکم سایز قلممون رو کوچیک‌تر میکنم و از پنل براشزمون میرم توی پوشه هایی که داریم روی وتمون کلیک میکنم و از این اسکرولمون یکم اینجا رو بزرگتر میکنم تا شما بتونین قشنگتر ببینیم. بغل هر یکی از این قلم‌هامون میبینیم شکل خاصی داره. حتما برای استفاده از این ابزار میکستون باید دقت کنین که شکل این قلمتون حالت ابزار میکس باشه. اینجا حالتهای مختلفی داریم، براش معمولی هست و ابزار میکسمون یه حالت قطره‌ای بغلش هست و اگه میخواین از ابزار میکسمون استفاده کنیم باید حتما شکل قلمتون شبیه ابزار میکسر براش باشه. اگه من روی این قلم‌های دیگه‌مون که ابزار براش معمولیمون هست کلیک کنم به صورت اتوماتیک الان اینجا هم برای من روی ابزار براشمون قرار میده و اگه الان مثلا روی این ابزارمون هم بزنم میبینیم اتوماتیک رفت روی حالت میکسر براشمون قرار گرفت. ولی یه سری قلم‌های دیگه هم داریم، مثلا اگه من این پوشه رو ببندم و برم توی جنرال میبینیم که هیچی جلوی این قلم‌هامون نیستش و میتونیم از این قلم‌هامون همه جا استفاده کنیم به عنوان براش معمولی یا میکسر یا حالا همه مواردی که هست، هیچ مشکلی دیگه برامون ایجاد نمیکنه. خب من میرم توی همون پوشه وتمون و یکی از اون قلم‌های میکسر براشمون رو انتخاب میکنم و از قسمت کالرمون مثلا رنگمون رو روی قرمز قرار میدم و اینجا یه طیف رنگی ایجاد میکنم. میبینیم به صورت یه قلمویی داره برای ما اینو میکشه که یه قلموی خیسی هستش مثل حالت آبرنگه و حالا اگه من مجدد برم توی این کالر پیکلمون یا از اینجا میتونستم تغییر بدم، مثلا رنگ زرد رو انتخاب کنم و یکم سایزش هم از اینجا کمتر میکنم. حالا من از جای مختلف کم میکنم که شما حواستون باشه و اگه این دوتا گزینمون غیر فعال باشه و اینجا من یه طرحی بکشم میبینیم که رنگمون به چه صورتی در میاد. الان کنار رنگ زردمون اگه دقت کنید یه حالت نارنجی داره و این دوتا رنگمون رو یه حالت میکسی داره برای ما انجام میده. اگه من یه جای دیگه ای هم الان این قلممون رو بکشم میبینیم این اولش یه حالت نارنجی داره و دقیقا مثل حالت آبرنگ داره این کار رو برای ما انجام میده. برای اینکه موارد بعدی رو بهتون توضیح بدم کلید کنترل آلت زد رو میزنم تا این رنگ زردمون حذف بشه و از قسمت آپشن بار اینجا موارد مختلفی داریم که میتونیم اونا رو هم تغییر بدیم. اینجا مثلا وتمون یا میزان خیس بودن این قلممون رو میتونیم تغییر بدیم. من مثلا اونو کمتر میکنم. مورد بعدیمون لود هست یا میزان رنگمون هست که اونم مثلا میذارم روی 50% و این گزینه بعدیمون میکس هست که اونم مثلا زیادتر میکنیم، یعنی رنگمون رو بیشتر با هم دیگه قاطی کنه و این فلو هم روی همون 100% اگه باشه و اینجا من رنگامون رو مجدد با هم دیگه قاطی کنم. میبینیم که الان رنگامون رو به چه صورتی قاطی کرد. یه حالتی رنگامون بیشتر با هم دیگه قاطی شد. اینجا رنگ نارنجیمون بیشتر قاطی شد. اگه من اینجا بکشم اون شدت نارنجیمون رو توی خط دیگه برامون بیشتر ایجاد کرد. همونطور که گفتم حالا دیگه دونه دونه من نمیتونم روی اینا وقت بذارم و خودتون حتما اگه یکم کار کنین و این موارد رو تغییر بدین میتونین حالتهای مختلفی نوک قلمتون رو ایجاد کنین و شکل‌های مختلفی برای طراحی و نقاشیتون ایجاد کنین. خب از نوار ابزارمون میریم سراغ
مورد بعدیمون که کالر ریپلیسمنت تول هست و اگه من روی این کلیک کنم و سایز قلممونم یکم بزرگتر میکنم تا این ابزارمونم براتون توضیح بدم. حالا اگه اینجا من یه خطی بکشم میبینیم که این خطوط زیرش کاملا مشخص هست و داره رنگ قرمز رو برای ما به رنگ سبز در میاره. این به خاطر این هست که رنگ قرمز رو با زرد داره برای ما ترکیب میکنه و اینجا یه رنگ سبزی برای ما مشخص شدش. حالا اگه من مثلا برم توی داکیومنت دیگه ای که داریم و رنگمون رو مثلا بذارم روی مشکی و اینجا اوکی کنم و اینجا روی این گلامون هم بخوام یه طرحی ایجاد کنم، میبینیم که داره رنگ اونو به صورت تیره تر یا بدون رنگی برای من در میاره. حالا خودتون بر حسب سلیقه‌ای که داریم میتونین اینو هی تغییرش بدین. اگه بریم روی آبی و اینجا من مثلا آبی رو انتخاب کنم ببینیم چه اتفاقی میفته. این رنگ گلمون رو مثلا میتونم به این شکل در بیارم. حالا با یکم وقت گذاشتن و یه سلکت کردن میتونی حالتهای مختلفی اینجا ایجاد کنی. و مثلا میتونیم بریم اینجا و روی رنگ زردم امتحان کنیم. این رنگ گلمونم تغییر بدیم و به رنگ زرد درش بیاریم و کارمونو به شکل متفاوتی میتونیم به همین راحتی در بیاریم. از این ابزارمون برای تغییر رنگ صورت و مو هم میتونیم خیلی استفاده کنیم و حالا توی دوره پیشرفتمون سعی میکنیم از این مورد خیلی بیشتر استفاده کنیم و کامل براتون توضیح بدم. ابزار آخرمون هم ابزار پنسل هست که برامون یه خط اینجا میکشه. حالا من رنگ خطمونم روی همون مشکی بذارم که مشخص تر باشه و میتونیم مثلا براش ازش توی کارهایی که داریم استفاده کنیم و مواردی که هستش تقریبا شبیه ابزار براش هست و روی این دوتا گزینه پن و کالر ریپلیسمنتمون توی دوره پیشرفته ترمون حتما بیشتر کار میکنیم. خب اینم از ابزار براشمون و 4 تا زیر مجموعه‌ای که داشت. خیلی توی کار طراحی و نقاشی میتونه بهمون کمک کنه و ما حتما توی دوره پیشرفتمون خیلی بیشتر باهاش کار میکنیم. الان دیگه شما تا یه حد قابل قبولی با این ابزار براش یا قلم‌ها آشنا شدین، یاد گرفتین چجوری میتونین یه قلمایی رو اضافه کنین به برنامه فتوشاپ یا حتی خودتون چطوری میتونین یه براشی ایجاد کنین. اگر از این ویدیوی منم خوشت اومد و برات مفید بود حتما اون لایک رو برام بزن، کانال منم سابسکرایب کن و اون زنگوله رو بزن تا از آموزش‌های بعدی فتوشاپی که میذارم عقب نیفتی. اگه دوست داری و دوستی داری که میخواد با فتوشاپ هم به صورت خیلی حرفه‌ای کار کنه حتما این ویدیوی منو براش بفرست. این ویدیوی آموزشیمون رو دیگه طولانیش نمی‌کنم تا ویدیوهای آموزشی بعدیمون. خدا نگهدار.